بازتاب اخبار و تحولات ایران در رسانه‌های بین‌المللی، فرانکفورتر آلگماینه، حمله به حوثی‌ها، پیام ضروری به تهران، تصمیم‌گیری در مورد موفقیت یا شکست این کارزار در نهایت در تهران اتخاذ خواهد شد. رژیم آخوندها، حوثی‌ها و همچنین دیگر تشکیلات نظامی در خاورمیانه را ارتقا داده است تا در راستای منافع جمهوری اسلامی نارامی ایجاد کنند. سایت فاکس نیوز: ائتلاف آمریکا و انگلستان به اهداف حوثی‌های مورد حمایت ایران در یمن حمله کردند. رئیس جمهور باید محاسبات خود در مورد ایران و نیروهای نیابتی‌اش را به طور اساسی تغییر دهد. آیا پرزیدنت بایدن دستور داده است که حوثی‌ها دوباره در فهرست سازمان‌های تروریستی خارجی قرار گیرند یا کشتی باری اطلاعاتی ایران هدف قرار می‌گیرد؟ سایت شورای آتلانتیک: درس‌هایی که واشنگتن باید از حمله به حوثی‌ها بیاموزد. ایالات متحده دیگر نمی‌تواند تهدید ناشی از حوثی‌ها را دست کم بگیرد، چه برسد به تهدیدی که شبکه گسترده‌تری که از رفتار شرورانه ایران حمایت می‌کند. سایت دولت انگلستان: فعالیت نظامی در پاسخ به تلاش‌ها توسط شبه نظامیان مورد حمایت ایران برای جلوگیری از رفت آمد کشتیرانی بین‌المللی در دریای سرخ هم‌اکنون در جریان است. سایت خزانه‌داری آمریکا: وزارت خزانه‌داری آمریکا محموله‌های کالا که نیروهای قدس ایران و حوثی‌ها را تأمین مالی می‌کند هدف قرار می‌دهد. سایت دالاس نیوز: جان کورنیل، سناتور ارشد ایالات متحده از تگزاس: شرارتی که جهان در 7 اکتبر شاهد آن بود به حماس محدود نمی‌شود. سازمان‌های تروریستی در سراسر خاورمیانه در آن سهیم هستند و ایران سر اختاپوس است. شاخک‌های ترور این کشور در سراسر منطقه گسترش یافته و تهدید بی‌ثباتی در خاورمیانه و احتمالاً آغاز جنگی بسیار بزرگتر را ایجاد می‌کند.